کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که روز 30 ینور سال 2024 در شرق جمهوری زمین‌لرزه رخ داده و ترمه آمده است. خوشبختانه در این دو آفت طبیعی کسی آسیب ندیده است. بنا به اجرای خدمات گیوفیزیکی اکادمی ملی علوم تاجیکستان شب 30 ینور سال 2024 ساعت 20:45 دقیقه به وقت محلی در شرق تاجیکستان زمین لرزه ثبت شده است. مرکز این زلزله در 370 کیلومتری جنوب شرقی شهر دوشنبه و 33 کیلومتری مرکز نوحه روشان ولایت مختار کوهستان بدخشان جایگیر شده. شدت زمین لرزه در مرکزش 4 بال و در اطراف کول سرز 3 بال را تشکیل داده است. بنا به اطلاع دریافتی کمیته حالتهای فوق‌العاده این آفت یگان خسارات به جا نگذاشته است. روز 30 ینور همچنین از طرف دهه رباط ولایت بدخشان افغانستان که در روبروی دهه پاسخوف مرکز جماعت پاسخوف نوحه روشان ولایت مختار کوهستان بدخشان تاجیکستان جایگیر شده است. ترمه آمده است. در نتیجه شمال سخت ترمه بام خانه استقامتی یک ساکن دهه پاسخوف کنده شده است. کسی خوشبختانه آسیب ندیده است. در جای حادثه برای حساب ضرر کمیسیون نوحه‌ای حالتهای فوق‌العاده کار میکند. اگنتی هواشناسی تاجیکستان قبلا هشدار داده بود که از 31 ینور تا 2 فوریه سال 2024 در نوحه‌های تابع مرکز، ولایت سوغد و قسمت غربی ولایت مختار کوهستان بدخشان خطر فرو ریختن ترمه‌ها بلند باقی میماند. 2 روز پیش در بین همگی چند ساعت در قسمت دره ورزاب شورای دوشنبه خوجند یک بارش 16 ترمه فرآمده. این راه یگانه زمینی بین ولایت سوغد و مرکز تاجیکستان را برای چند ساعت بست. کمیته حالتهای فوق‌العاده از همه خواستند که در این روزها از احتیاط کار بگیرند و در صورت دچار شدن به حادثه‌های فوق‌العاده به این رقم‌ها زنگ بزنند. رقم یگانه نجات دهندگان 112. قسم نوه‌داری کمیته 992 93 880 2819.